یه توپگیری، حالا وضعیت برمیگرده، فرصت برای فرهاد مجیدی است، پاس جباری رو گرفت، خود مجیدی میفرسته توپو توی دروازه فرهاد مجیدی در بعد به ورودش حساب کار رو 1-1 مساوی میکنه. هوادارهای استقلال رو منفجر میکنه این گلی که فرهاد مجیدی زد. این نشان از انگیزه های بالای او در این مسابقه داشت که به هر حال حالا این فرصت نصیبش شد. در بد و ورود با بازوبند کاپیتانی که از صادقی تحویل گرفته بود حساب کار رو 1-1 کرد. آیا میخواست سانت بکنه یا واقعا قصد داشت دروازه رو باز بکنه؟ به هر حال توپش به طرز زیبایی وارد دروازه شد. ببینیم از روی دستهای کاسپاروفی که خارج شده بود حساب کار 1-1 مساوی میشه. پاس مجتبی جباری، کار خوب فرهاد مجیدی و تساوی 1-1. حالا استقلالی‌ها آب رفتار رو به جوی برمیگردونن تا به این لحظه